دکتر حمید سجاد هستم، متخصص بیماری‌های داخلی. تو این ویدیو میخوام درباره درمان‌های موجود و تایید شده درگیری اعصاب در دیابتی‌ها که ما بهش میگیم نوروپاتی دیابتی و خیلی هم در دیابتی‌ها شایع هست صحبت کنم. در ابتدای بحث من درباره شکایت‌های معمول بیمارا صحبت میکنم و بعد وارد بحث درمان‌های موجود میشم. اگر علاقه‌مند هستید ادامه ویدیو رو ببینید. اطرافیان بیماران دیابتی حتما یکی از این جملات اونها رو شنیدن که مرتب گله میکنن از گزگز و مورمور شدن و سوزن شدن پاها، اینکه درد و حساسیت بیش از حد در پاها دارن، سوزش پاها و این احساس که انگار یکی داره به پاهاشون خنجر میزنه، حساس شدن زیاد پاها به لمس طوری که حتی با تماس ملحفه هم احساس ناراحتی زیاد میکنن، یه حسی که انگار جوراب پاشونه ولی واقعا اینطور نیست، اذیت شدن پاها هنگام شب، سرد بودن یا خیلی داغ شدن پاها، اینکه پا چیزی رو حس نمیکنه و انگار یه عضو مرده است، احساس نکردن درد روی پا طوری که حتی با تاول زدن و زخمی شدن پا باز هم متوجه نمیشن، اینکه موقع راه رفتن اصلا پاشون رو حس نمیکنن، ضعیف شدن عضلات دست و پا و اینکه وقتی بلند میشن یا راه میرن تعادل ندارن و حس نکردن سردی یا داغ بودن چیزی که به پاها میخوره، عوض شدن شکل استخوان‌ها و عضلات پا، مزمن شدن زخم‌های روی پا و دیر خوب شدن اونها از دیگر شکایت‌های بیماران دیابتی است. این علائم معمولاً در پاها هست ولی ممکنه با پیشرفت بیماری در دست‌ها هم ایجاد بشه. بیشتر این علائم به ویژه دردهای سوزشی و تیرکشنده شب‌ها بدتر میشه. گاهی اوقات علائم دردناک بهبود پیدا میکنن اما احساس سردی و حس نکردن در پاها به طور مزمن باقی میمونه. هر پزشکی به بحث اینکه متوجه یکی از این شکایات میشه بلافاصله یاد درگیری اعصاب محیطی توسط دیابت میفته که ما بهش میگیم نوروپاتی دیابتی. بحث نوروپاتی دیابتی بحث مفصلیه و من الان نمیخوام تمام جنبه های این مشکل رو صحبت، انشالله در فرصت مناسب صحبت خواهم کرد. تو این ویدیو من فقط میخوام درباره درمان های موجود نوروپاتی دیابتی صحبت کنم که در طی سالهای سال حرفای زیادی در مورد شنیدیم که ادعا میشه روش‌های مختلف میتونن این مشکل رو حل کنن. بعضی ها رو مراجع معتبر تایید کردن و بعضی ها رو هم رد کردن. خوبه که به مراجع معتبر مراجعه کنیم و ببینیم آخرین نظر اونها برای کم کردن درد و ناراحتی این مشکل شایع بیماری دیابتی چی هست. در بیماری دیابتی که تشخیص نوروپاتی دیابتی براش گذاشته میشه، اولین کاری که باید انجام داد اینه که حتما سطح قند در حالت تنظیم شده باشه، چون نشون داده شده که اگه در مراحل اولیه نوروپاتی دیابتی کنترل بهتری بر روی سطح قند انجام بشه مانع پیشروی و بدتر شدن این مشکل میشه. بعضیا معتقدن که میشه از کرم‌های کپسیاسین یا کرم فلفل یا کرم لیدوکائین یا کرم کلونیدین برای کاهش درد این بیمارا استفاده کرد ولی در تحقیقات مفید بودن اینها ثابت نشد. همه این کرم ها و پمادها در بازار دارویی ما هستند ولی به نظر نمیرسه مفید باشه و نهایتا شاید 10% بیمارا اظهار رضایت کنند. اما اگه سوال بشه آیا داروی اختصاصی برای مشکل درست شده، جواب منفی هست. ولی الان از بعضی از خواص داروهای خانواده های دیگه دارویی استفاده میشه، مثل داروهای ضد تشنج یا ضد افسردگی، منتها در دوزهای خاص و نه دوزهای معمول درمانی اونها برای بیماران تشنجی یا افسرده. نتیجه استفاده از داروی کاربامازپین که یک داروی ضد تشنج هست و ونلافاکسین، دولوکزیترین و آمیتریپتیلین که همگی از گروه ضد افسردگی هستند در درمان درد این بیماران مفید گزارش شده. اداره دارو و غذای آمریکا 3 داروی دولوکزیتین که یک ضد افسردگی هست و گاباپنتین که از گروه ضد تشنج هست و یک دارو به نام تاپندادول آهسته رهش رو که خاصیت شبه مواد مخدری داره برای این مشکل تایید کرده. بعضی پزشکان اعتقاد دارند بهتره قبل از شروع اون داروها از نوارها یا پچهای لیدوکائین برای کاهش درد استفاده بشه.
از خانواده ضد تشنج‌ها داروی پرگابالین کاندید این خانواده برای دیابتی هاست، ولی تحقیقات نشون داده تاثیرش کم. اینکه بقیه داروهای خانواده ضد تشنج مثل زونیساماید، کاربامازپین، توپیرامات، والپوریک اسید آیا بهتر از پرگابالین اثر میکنن هنوز نتیجه خوبی گرفته نشد. از خانواده داروهای ضد افسردگی دولوگزیتین و ونلافاکسین بهترین اونها برای دیابتی ها. در تحقیقی که برای اینها انجام شده یه اثر متوسط از اینها دیده شد. ایمیپرامین، دزیپرامین، نورتریپتیلین، آمیتریپتیلین که اینها هم از یک خانواده دیگه ضد افسردگی هستن میتونن به عنوان خط اول و هم خط دوم درمان دیابتی ها استفاده بشن. از بین اینها روی ایمیپرامین بیشتر تحقیق شده و دیدن که تونسته درد رو تا حدی کم کنه، ولی بیمار دچار عوارض دارویی میشه که این عوارض وابسته به دوز هستن. یکی از عوارض مهم این دارو عوارض قلبیه که باعث اختلال ریتم قلب میشه. خشکی دهان، اختلال خواب از دیگر مشکلات این دارو هست. ولی اگه از دوزهای پایین ایمیپرامین استفاده بشه طوری که عوارض ایجاد نکنه میتونه مفید باشه. اگه بخوایم ضد افسردگی انتخاب کنیم که عوارض کمتری داشته باشه، دزیپرامین و نورتریپتیلین گزینه بهتری هستن. از داروهایی که حاوی کدئین و خانواده اون هستن، اکسیکودون خیلی موفق نبود، ولی گفته میشه ممکنه ترامادول و تاپندادول که تا حدی از نظر خاصیت شبیه ضد افسردگی هستن مفید باشه. از این داروهایی که حاوی ترکیبات کدئین هستن به عنوان خط دوم و سوم درمان نوروپاتی دیابتی استفاده میشه. خارج از مسائل دارویی گزارش‌های مثبتی از روش‌های دیگه هم وجود داره. مثلا گفته میشه استفاده از یه روش خاص مادون قرمز تونسته مفید باشه. گفته میشه این اشعه باعث میشه عروق بسته شده پوست باز بشن و مواد طبیعی که همیشه در اون مناطق بودن و حالا نیستن بتونن وارد اون مناطق بشن و عملکرد طبیعی خودشون رو انجام بدن. یه روشی هم هست که باعث تحریک مثبت اعصاب منطقه‌ای میشه و اثرات مثبتی ازش دیدن، به این ترتیب که خشکی و سفتی پوست رو کم میکنه، تحرک و تراوت پوست رو بیشتر میکنه، درد رو برطرف میکنه، ادم اون قسمت رو کم میکنه و باعث بهبود اون زخم ها میشه. اما روش های طب فیزیکی میتونه از میزان وابستگی بیمارا به انواع دارو کم کنه، به طوری که میتونه باعث بهبود درد پا و ساق پا بشه، حالت داغ شدن و گزگز پا رو کم کنه، کرامپ عضلانی رو کم کنه، ضعف رو کم کنه و باعث بهبود اختلال جنسی و پای دیابتی میشه. طب فیزیکی میتونه باعث بهبود حالت تعادل بیمار بشه که اون هم به نوبه خود مانع ایجاد زخم پا و کمتر کردن بقیه مشکلات پا میشه. طب فیزیکی با کارهای تمرینی که انجام میده میتونه باعث رفع خشکی عضلات، اسپاسم و تحلیل عضلات بشه. ورزش‌های هوازی مثل شنا و دوچرخه سواری میتونن به بهبود مشکلات بیمار کمک کنن، ولی ورزش‌هایی که فشار زیادی به پاها بیارن مثل راه رفتن طولانی و دویدن ممکنه مشکلات مریض رو بیشتر کنن. ورزش باعث میشه جریان خون اون قسمت‌ها بیشتر بشه که خیلی مزایا برای بیمار داره. گزارش شده گرمادرمانی، استفاده از سونوگرافی به عنوان درمان، موم‌های داغ از روش‌هایی هستن که برای درمان نوروپاتی مفید گزارش شده. اگه نوروپاتی باعث اختلال جنسی شده باشه، یه سری ورزش‌هایی هست که میتونه باعث تقویت عضلات کف لگن بشن و مفید هم بوده. تحریک الکتریکی کف پا تونسته در بهبود اختلال حس و تعادل پا کمک کننده باشه. اینکه گاهی شنیده میشه تزریق بوتاکس به اینها کمک کننده هست، گزارش مثبتی از مراجع معتبر نداره و همینطور اثر مفیدی از ترکیبات ماریجوانا هم دیده نشد. اگه تا حالا عضو کانال من نبودین همین الان عضو شین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنید تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرین. لایک و کامنت هم فراموش نشه.
اگه هر سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو بدم.